الو الو الو. دانیال. بله خودم. شما؟ شماره منو پاک کردی درسته؟ مهوش چی شده؟ چرا گریه میکنی؟ حالت چطوره؟ من خوبم. گوشی رو میدم رو. با خودت کار دارم. حتما بگو. میخوام ببینمت. اینو لطفا نخوا. من نمیتونم. چرا؟ 5 ماه شده به خودم قبولوندم. فهموندم نمیتونم ببینمت. حتی دیگه نمیتونم صدات کنم. حتی نمیتونم بگم ببین مهوش، دکمه لباسم افتاده. دانیال. مهوش لطفا اینطوری اسممو نیار. اسم میکنم همینجا پیش منی. نه تو اینجا نیستی. فکرشم نمی کردم دوباره ببینمت. بیایی دیدنم و باز دوباره برگردی. نه بر نمیگردم. دستمو بگیری و نگهم داری. به جونت قسم بر نمیگردم. میخواستم نگهت دارم. بهت که گفتم نرو. قسمتم دادم. مگه یادت نیست؟ فقط همونو یادمه. چشمم ترسیده. دیگه به هیچ کس نمیگم نرو. اینم نمیگم کسی که رفته دوباره برمیگرده. ولی هنوزم یادته. خیلی به یادت میفته. مخصوصا اون موقع یادم میای که یکی با افتخار از عشق یا تعهد داشتم به عشق حرف میزنی. خداحافظ. बड़ी चाल सीधी है रूठे दिनों की, पलट कर कभी फिर वो मुड़ते नहीं हैं। मोहब्बत की डोरी वफा के धागे अगर टूट जाए तो जुड़ते नहीं हैं। फकत एक मुलाकात मांगी है तुमसे, मिलाकर नजर को गुजर जा